سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این قسمت مربوط به پرسش و پاسخ هست. پست آخری که گذاشتم گفتم سوالاتتون رو کامنت بذارید، بریم سراغ این سوال. خب سوال اول پرسیدن که به نظر شما آیا دویدن همزمان با داشتن اضافه وزن مضر هست؟ آیا به زانوها یا پا فشار میاد؟ ممنون میشم اگر ویدئویی راجع به این زمینه دارید. ویدئویی ندارم، اما مسئله خیلی مهمیه. ما میدونیم که حالا میگیم دویدن خوبه، ضربان قلب بالا میبره، میشه کالری زیادی سوزوند، کلی خاصیت داره، قبول. اما زمانی که شما اضافه وزن زیادی دارید، هر بار که دارید پاتون رو میزنید زمین، یک فشاری داره به پا میاد. این فشار انتقال پیدا میکنه به ساق پا، از ساق انتقال پیدا میکنه به زانو، از زانو انتقال پیدا میکنه به کمر و حتی به گردن. این تا اون بالا این فشار داره میره، این ضربه داره میره. متاسفانه کسایی که حالا اضافه وزن دارن یعنی چی؟ یعنی اینکه خب ورزش زیادی نکردن، اهل ورزش نبودن به هر علتی، حالا میخوان کاهش وزن داشته باشن، یعنی میخوان این دویدن رو شروع کنن، یعنی بلد نیستن چجوری بدون. احتمال خیلی زیاد عموم افرادی که دویدن رو شروع میکنن بلد نیستن. من خود منم همینطوری. خب خیلی طول کشید تا اصلا فهمیدم با دویدن یعنی چی، چجوری باید انجام داد، و تا این اتفاق افتاد بارها و بارها میگن دردهای سیاتیک میگرفتم، دردهای زانو میگرفتم مرتب. دویدن باید روی سینه پا باشه. خب حالا نمیتونم پامو بیارم بالا بهتون نشون بدم. منظور این قسمت پا که ضربه رو بگیره. یه معیار خیلی خوب اینه که دقت بکنید آیا دویدنتون صدای زیادی داره؟ اگر صدای زیادی داره یعنی تق تق تق، خب بد دارید میدوید، اشتباه دارید میدوید. معیار خیلی ساده ای. اگر با به اصطلاح پاشنه پا دارید میدوید که اصلا افتضاح، بدترین حالت ممکنه. بعد از هر بار دویدن قطعا زانو درد، کمر درد حس میکنید، شدیدتر بشه، گردنتون هم درد میگیره. خب زمانی که شما اضافه وزن زیادی هم دارید این فشار بیشتر هم میشه. مشکل اینجاست. حالا اگر کسی میخواد تازه شروع بکنه، به نظر من اول با کارهای دیگه، ورزش‌های دیگه بیاد یه ذره کاهش وزن داشته باشه بهتره. مثلا پیاده روی طولانی خب انجام بدین. کالری اونقدر نمیسوزونه، باید وقت بیشتری بذارید، قبول، ولی میتونید تداوم داشته. یعنی شما 6 ماه پیاده روی بکنید هیچیتون نمیشه. اما اگر برید سراغ دویدن، سر یه ماه بهتون قول میدم که دچار مشکل میشید با اضافه وزن و تازه شروع بکنید. اونم قطعاً اگر مربی نداشته باشید، اصولش رو بلد نباشید که دیگه بدتر، کفش خوب نداشته باشید دیگه بدتر. پس با یه چیز کم خطر شروع بکنید که تداوم داشته باشه. عضله ساختن خوبه، گفتم حجم عضله بیشتر یعنی سوخت و ساز بیشتر، و در آخر شما خیلی راحت‌تر میتونید وزن کم بکنید. حالا اگر برین سراغ عضله‌های اصولی و مهمی مثل رون پا، باسن، کمر، اینا ستون بدن شما رو تقویت میکنه و بعد از یه مدت مثلا 6 ماه که وزنتون کمتر و کمتر و کمتر شد، احساس سبکی کردین، احساس کردین که میتونین روی پنجه برای خودتون بپر بکنید، خب احساس سبکی خیلی مهمه. بعد اونجا برید سراغ دویدن. باز هم اون اصول رو باید رعایت بکنید، یاد بگیرید دویدن واقعی چطوری هست، سالم چطوری هست، اما خب خطر کمتری شما رو تهدید میکنه. آره حالا این از دویدن. سعی میکنم یه قسمت مفصل درست بکنم در مورد دویدن اگه براتون جالبه، ولی فکر نکنم اینجا بتونم درست بکنم. خب نظر شما درباره فواید و معایب کره بادام زمینی چیه؟ مخصوصا اونهایی که بی‌کیفیت هستن و در ایران تولید میشن. بی‌کیفیتن که دیگه به درد نمیخوره، دیگه نظر نمیخواد نگیرید. این از این. اگر میدونید بی‌کیفیته. اما به صورت کلی بخوام بگم، کلی منبعش هرچی باشه، کره بادام زمینی کالری زیادی داره و در حجم یکسان در حجم کم کالری خیلی زیادی داره. اگر میخواین وزن کم بکنید میتونه براتون درد سر ایجاد بکنه. باید حواستون رو بدین که چقدر میخورین که یه دفعه این کالری دریافتیتون زیاد نشه. اگر میخواین وزن اضافه بکنید خب خیلی خوبه،
جزء اون مواد غذایی که یه ذره دو قاشق میخورید کلی کالری میشه. این از بحث کالریش که فرق نمیکنه از کجا درست شده باشه، کالریش زیاده. حالا توی صنعتی ها عموماً کلی چیز اضافهش میکنن. حالا یا شکر اضافهش میکنن یا روغن‌های مختلفی اضافهش میکنن، روغن‌های صنعتی که یه ذره غلیظ بشه، یا هر چیز، مثلا بعضی شیر خشک اضافهش میکنن، آرد اضافه میکنن، هزار یه چیز عجیب غریب ماده صنعتی اضافه میکنن فقط برای اینکه خوشمزه تر بشه، جذاب تر بشه، غلیظ تر بشه و اینه که شما باید روی لیبل رو بخونید. هر چقدر اون مواد تشکیل دهندش کمتره خب بهتر، سالم تره و واقعا هم چیزی نمیخواد، چیز اضافه‌ای نمیخواد. بادام زمینی دیگه تلاش میکنی تموم شد و رفت. حالا ممکنه یکی دو تا مواد نگهدارنده بخواد، کارش نمیشه کرد، بالاخره قراره روی قفسه 2 سال دووم بیاره، باید چیزی توش باشه دیگه، ولی به هر حال چیز دیگه ای نباید توش باشه. این از این. یه سری ها هم هستن که مثلا مغازه‌های شخصی انجام میدن، روتون انجام میدن. اینجا کیفیت بادام زمینی خود بادامه خیلی مهمه. چند وقت مونده، به درد میخوره نمیخوره، این یه مسئله است. 2 یه سری قارچ ها و باکتری ها ممکنه بزنه اگر اون بادام خوب نباشه، خیلی وقت مونده باشه، اون قارچ ها رو احتمالاً داره که میتونه جالب نباشه. یعنی حتما خود اون بادام رو یه تستی بکنید، یه مزه‌ای بکنید، ببینید اصلا اگر مزه جالبی نمیده، اگر خود اون بادام رو حاضر نیستید بخرید، یعنی به درد نمیخوره دیگه. خب کرش هم به چه درد میخوره. نکته بعدیش این که در هر صورت چون مواد نگهدارنده‌ای بهش اضافه نمیشه، چون نمیتونید مدت زیادی نگرش دارید، خب شروع میکنه به اکسید شدن، در حداقلش در بدترین حالتش انواع اقسام قارچ ها رو میزنه که جالب نیست. که برای رفع این مشکل هم سعی کنید مقدار کمی بخرید دیگه. یه جایی برید تازه چیزی بخرید، انقدری بخرید که توی یه ماه مصرف بشه نهایت، بعد دوباره برید بخرید. خب گفتن که فرشید جان امیدوارم خوب باشی. منم امیدوارم که شما و بقیه افرادی که این ویدیو رو میبینن خوب باشن. من تمام هفته فست 18/6 دارم و در زمان باز بودن پنجره فست غذاهام رو اصولی و درست میچینم. قند و کربوهیدرات خیلی محدود، ورزش میکنم بدون مشکل. فقط پنجشنبه و جمعه فست طولانی 23 ساعت انجام میدم که کلی عالی و سرحالم. اما وقتی یه وعده غذا رو میخورم و حس سنگینی شدید دارم، ساعتها معده‌ام سبک نمیشه. به میگه چیکار کنم؟ عرضم به حضورتون، شما وقتی میکنیدش یه وعده دیگه نمیتونید اون حجم کالری و پروتئین مورد نیاز رو دریافت بکنید. خیلی زیاد میشه اگر بخواید خودتون رو با اون یه وعده پر بکنید حسابی. معده هر کسی نمیتونه این کارو بکنه. خب نرمال اینقدر غذا میخورید شما مثلا برای 3 وعده در روز، حالا میخواید توی این 3 وعده رو بکنید یه وعده. و باید این کارخونه معده خیلی خوب کار بکنه که بتونه این کار رو انجام بده و معمولاً معده عموم افراد نمیتونه این کار رو بکنه. حالا ما این مسئله براشون حادتره. چی کار باید کرد؟ داستان اینه که ببین براتون چقدر مهمه که یه وعده در روز رو بگیرید. اصلا برای چی این کار رو دارین میکنید؟ اگر برای کاهش وزنه، خب یه وعده میخورید، همون یه وعده رو هم کم بخورید. حالا نه کم ولی خب زیاد هم نخورید. یک وعده معمولی باشه. این کار که شما 2 وعده روز رو حذف کردید ولی تأثیری روی اون یه وعده نداشته. ممکنه ولعتون خیلی زیاد بشه، نتونید خودتون کنترل بکنید که این خودش معضلیه و باید تمرکز کرد. من موقعی که یه وعده میگیرم برای اینکه اون استرس، اون ولع، اون هیجان خوردن رو کنترل بکنم، سعی میکنم قبل از غذا 2 دقیقه خودم رو آروم کنم. نمیشه بهش گفت مدیتیشن، ولی
زور میزنم که خودم رو آروم کنم. چند تا نفس عمیق میکشم که هم تون نخور هم زیاد نخور. این خیلی مهمه. اما برای اینکه اگرم حالا دیگه به هر علتی میخواین زیاد بخورین، باید معده رو تقویت بکنین. سرکه سیب فوق العاده کمک میکنه که اسید معده تقویت بشه، بیشتر کار بکنه. و بعد از اینکه غذا خوردین یه خورده راه برید، یه پیاده روی سبک آروم سر حوصله خیلی میتونه بهتون کمک بکنه که این غذا بره پایین. اما ترجیح من، به نظر من، حالا همین کارا رو میتونید با هم دیگه بکنید اما کار بهتر اینه که از اول سعی کنید زیاد نخورید. خیر و خاصیت اون یک وعده در روز رو حفظ بکنید. برای کسی که میخواد مثلا یه بار در هفته این کارو بکنه، 2 بار در هفته این کارو بکنه، خب کمتر هم بخورید. حالا کسی که میخواد همیشه این کارو بکنه، اون داستانش جداه و به نظر منم که اصلا جالب نیست. ولی خب اگر دوست دارین این کارو بکنید، حتما اون قسمت اومد رو ببینید، یک وعده در روز. لینکشو میذارم. کامنت بعدی کمی طولانیه ولی خب آخرش هم بامزه. آخرش اول بگم، گفتن نگید چرا اینقدر پرانتز تو پرانتز شد، از خودتون یاد گرفتم. آره من همیشه پرانتز زیاد میارم. حالا گفتن که سلام و درود آقا فرشید گل. سلام و درود به شما گل پسر. حدس میزنم پسر باشه. من 21 سالمه، فاستینگ 16-8 میگیرم، تناسب اندام هم دارم، 70 کیلو. تمرینات قدرتی با وزن بدن انجام میدم، مثل شنا و بارفیکس و اسکات و اینا. تو پرانتز مثلا یه روز تو هفته رو فقط بارفیکس میزنم، تعداد پایین در هر ست، اشتراط چند دقیقه‌ای حساب شده ولی تکرار احتمالاً کل بالا، مثلا 200. هدفم عضله سازیه و فیت نگه داشتن بدن. این نکته رو هم اضافه کنم که چندین ساعت بعد از تمرین شروع به غذا خوردن میکنم. این پرانتز کجا بسته شد؟ پرانتز نبستی ها، حواسم بهت هست. حالا سوال اول، من اواخر فاستینگ، مثلا بعد از 14 ساعت فاستینگ، تمرینات قدرتی انجام میدم. ترشح هورمون رشد تو پرانتز HGH که برای رشد عضلات کاربردیه، ولی فکر میکنم عضله سازی در حالت فاستینگ محدودتر از زمان تغذیه است. بله میتونه. آره. آیا تمرینات قدرتی علاوه بر چربی سوزی و حفظ عضله سازی هم به خوبی انجام میشه؟ اوکی. داستان اینه که این عضله سازی به میزان پروتئینی که شما در طی روز استفاده میکنید برمیگرده. حالا هر چقدر فاستینگ باشه مهم نیست، اون پروتئین دریافتیتون مشخص میکنه که کافی باشه نباشه در طی روز شما عضله بسازید یا نسازید برای خود عضله. ولی شما هدفتون چیه؟ عضله میخواین یا عضله پرحجم میخواین؟ برای اینکه عضله حجم زیادی بگیره شما به کربوهیدرات نیاز دارید و این کربوهیدرات رو باید قبل از ورزش هم مصرف بکنید، بعد ورزش هم مصرف بکنید. هی کارب آپ بهش میگن، هی کارب بخورید. چرا؟ این کارب تبدیل به گلایکوژن میشه و میره لابلای عضلات ذخیره میشه و عضلات حجم میده، یه پفی میده به عضلات به اصطلاح. اگر هدف شما این پفه باشه، خب فست نباید ورزش کنید، فست نباید برین سراغ عضله سازی هم بهش نمیگم، پف سازی. آره، فست نباید برین سراغ این کار، دم زیادی بهتون نمیده. این از این. حالا اگر خواستین مثلا فست هم باش ترکیب بکنید میتونید، ولی خب بعد از ورزش بلافاصله این فست رو بشکنید، نذارید لفتش ندید. چرا؟ چون ضربان قلب بالاست، یعنی گردش خون بالاست و وقتی که بیاین کارب مصرف بکنید چی میشه؟ این میره توی عروق و سریع میره توی عضلات میشینه. مورد دوم، این سوال دوم، اگر بنا به چربی سوزی در فاستینگ باشه حرکات کاردیو بهتره یا تمرینات قدرتی با وزن بدن؟ آخه مثلا هر پوشاپ نهایت 1 کالری در همون لحظه بسوزونه، برخلاف ورزشی مثل دویدن. خب این سوال خیلی تیپیکالیه که برای خودم هم همیشه
مسئله بود تا اینکه اینجوری فهمیدمش. در اصل بریم اینجوری بهش نگاه کنیم. مقایسه حرکات قدرتیه، حرکات استقامتیه، چیزایی که عضله میسازن با حرکاتی که ورزش‌های هوازی مثل دویدن یا هر چیز دیگه‌ای هوازی. در لحظه ورزش‌های هوازی بیشتر کالری میسوزونن و شکی درش نیست. 1 ساعت دویدن خیلی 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 بیشتر از 1 ساعت وزن زدن میتونه کالری بسوزونه. اما بعد از دویدن شما که تموم شد دیگه کالری نمیسوزونید. تمام کالری سوزوندن شما در همون لحظه دویدنه، نه بیشتر، نه قبلش قاعدتا، نه بعدش. اما وقتی که عضله میسازید داستان فرق میکنه. شما حینش دارین کالری میسوزونید و بعدش هم اون کالری که در زمان استراحت میسوزونید بیشتر میشه. یعنی متابولیسم پایه شما میاد بالاتر. این خیلی مهمه. این مثال من بارها توی ویدیوها زدم، گفتم که فرض کنید این چربی های بدن، مثلا انرژی که بدن داره، کالری که بدن داره برای سوزوندن رو بنزین در نظر بگیرید. خب و موتور ماشین هم میشه اون موتور بدن. اگر موتور ماشین مثلا 4 سیلندر معمولی باشه، خب چقدر بنزین میسوزونه؟ نه چندان. اگر این 4 سیلندر رو عوض کردید، هی وزنه زدید کردینش 8 سیلندر، یعنی چی؟ یعنی حجم عضلاتون بیشتر و بیشتر و بیشتر شد. از اون طرف موتور ماشین داره بزرگ میشه، مصرف سوخت بیشتر میشه. یعنی حتی زمانی که شما در حال استراحت هستین، کالری بدنتون مجبور کالری بیشتری بسوزونه تا اون حجم بیشتر عضلات رو نگه داره. فرقش اینه. پس اینجوری یکی از چیزای اشتباه دیگه که تصورات اشتباهه. ما میایم مقایسه میکنیم، خب مثلا تناب زدن چقدر کالری میسوزونه، فلان ورزش چقدر میسوزونه، از پوشاپ چقدر میسوزونه، نمیدونم وزن زدن چقدر میسوزونه، بعد میگیم آها مثلا دویدن بیشتر از همه میسوزونه پس برم سراغ دویدن. در حالی که شما این تفکر کالری بیشتر رو باید بذارید کنار. خب برید به فکر سلامت بیشتر، اون موتور بزرگتر، قوی‌تر، عضلات سالمتر، چرا که هم در بلند مدت کالری بیشتری میسوزونید بدون اینکه زانوهاتون کمرتون رو داغون بکنید، هم از اون طرف این عضلات بیشتر برای پیری به دردتون میخوره، برای کارهای روزمره زندگی به دردتون میخوره، همه جا به دردتون میخوره. این از این. مورد سوم، این سوال سوم، اگر بنا به عضله سازی باشه، اگر هم همراه با چربی سوزی باشه که چه بهتر، تو پرانتز، با استفاده از فستینگ و تمرینات قدرتی با وزن بدن چند ساعت قبل از ساعت شروع خوردن چه برنامه تغذیه و تمرینی بهینه‌ای دارید؟ بهتر ورزش در حالت فستینگ انجام بدم یا در پنجره خوردن؟ خب نمیشه، یعنی میشه هم عضله ساخت هم چربی سوزی داشت، ولی اولویت شما کدومه؟ اگر اینقدر براتون مهمه که مسیر درست رو انتخاب کنید، باید اولویت هم بذارید و اولویت همیشه یه چیزه. 5 تا اولویت نمیشه گذاشت. اینجا هم اگر چربی سوزی اولویته، خب در زمان فست ورزش بکنید، 1 ساعت 2 ساعت هم صبر کنید که بدن تو اوج کالری سوزیش هست، کالری بیشتری بسوزونه و بعد شروع کنید فست رو باز بکنید و غذاتون رو بخورید. این از این. و 18 ساعت فست هم بد نیست در زمان چربی سوزی. 2 بعد غذا بخورید، کم بخورید، بازم کالری روزانه‌تون رو کم نگه دارید. نه خیلی کم. خب اونم جای دیگه قبلا گفتم وقتی خیلی کم بکنید کالری رو، متابولیسمتون کند میشه. نه مثلا 5% کمتر از چیزی که باید بخورید. اگر هدف عضله سازیه، خب نه خیلی اگر میخواید پف بکنه عضله، حجم بیارید، اصلا در فستینگ نرید ورزش. قبلش یه چیزی بخورید، بعدش یه چیزی بخورید. اگر نه خیلی پف نمیخواید،
فقط عضله میخواین که خب اواخر فاستینگ ورزشتون رو بکنید، بعدش شروع بکنید به خوردن و 14 ساعت فست نگه دارید. 14 ساعت فست ایمن ترین نوع فاستینگ هست. بعید کسی با 14 ساعت فست به مشکلی بخوره. اون آدم ها اگر تغذیهشون رعایت بکنن 14 ساعت فست کار خراب نمیکنه. این از این. خب اون پروتئین کافی رو هم دریافت میکنید، میتونید 3 وعده بخورید، بعد آره عضله سازیتون هم داشته باشید. این از این. سوال 4: خوردن چند میوه در روز رو توصیه میکنید؟ چند میوه بیشتر ما میگیم چه میوه‌ای. چه میوه‌ایش خیلی مهمه و به حجم عضلات شما برمیگرده. کلاً اینو در نظر بگیرید. خیلی ها مثلا این طرف 1.90 قدشه، کلی عضله داره، بعد میشینه همینجوری کره بادام زمینی و نمیدونم کلی میوه و عسل و چی شیرینی میخوره. بعد یه نفر نگاه میکنه میگه خب این که به نظر آدم سالمی میاد، این حجم داره مثلا میوه میخوره یا قند و شیرینی میخوره، پس منم میتونم بخورم دیگه، مشکل نداره. نه، داستان اینه که اون موتور بزرگتری داره، پس میتونه خیلی راحت این قند رو مصرف بکنه. 8 سیلندر رو اون ماشین هست. شمایی که مثلا 3 سیلندر داری، خب نمیتونی اون حجم از قند رو مصرف بکنی. چی میشه؟ موتورت نمیتونه اون حجم قند رو مصرف بکنه، بعد مجبور کبد اینو تبدیل بکنه به چربی، دور خودش جمع بکنه، توی دور کمر جمع بکنه و بس باید یه نگاه به خودتون بندازید که چقدر قند رو میتونید جمع بکنید. اما قانون کلی اگه بخوام بگم، یا 1 مشت اگر میوه ریزی هست مثل گیلاس و بلوبری و امثال اینها، 1 مشت، یا 1 دونه، حالا مثلا سیب گلابی 1 دونه. این معیار خیلی رو دستی بدی نیست. حالا بعضیا میتونن بیشتر بخورن، ولی فکر میکنم این برای اون مردم خوبه. سراغ 0 هم نرید. خب میوه چیز اونقدر ترسناکی نیست. مسئله اینه که ما با فرهنگی که جا افتاد و متاسفانه اشتباه، مردم میشینن کیلویی میوه میخورن. نه، کیلویی خوردنش خوب نیست، اما 1 دونه یا 1 مشت خوبه و بهتر که معده خالی این کارو نکنید. این نکته مهمترین قسمتشه. شمایی که لاغری، شمایی که اشتها ندارید، بله معده‌تون خالیه، قبل 1 ساعت 1 ساعت قبل از غذا میوه بخورید. اشتهاتون باز میشه، خیلی بیشتر دلتون میخواد چون قندتون رفته بالا و اومده پایین، حالا کلی گرسنه‌تونه. اما شمایی که میخواین کاهش وزن داشته باشین، خب فکر نکنم خوشتون بیاد ولع بیشتری داشته باشین موقع غذا خوردن. پس میوه رو بذارید بعد از غذا، یه 1/2 ساعت 1 ساعت یه خورده از غذا گذشته باشه، اون موقع تازه بیاد اون 1 دونه میوه‌تون رو بخورید که قند اثر کمتری بذاره. دیگه همین. نگید چرا اینقدر پرانتز شد. پرانتزا رو یه جاهایی نبستی برادر. من پرانتز باز میکنم و میبندم، همینجوری ولش نمیکنم، ولی شما یه جاهایی نبستی دیگه. همین. امیدوارم جوابتو گرفته باشی. خب سوال بعدی فکر میکنم خیلی مشکل رایجی باشه. گفتن که وقتی من بعد از فستم که الان به 24 ساعت رسیده، اولین وعده رو میخورم که شامل مثلا گوشت به صورت کبابی یا کمی برنج و روغن زیتون هست، بعدش به شدت دل درد میگیرم و اسهال میشم. به نظرم مشکل چیه؟ به نظر من مشکل چیه؟ به نظر شما مشکل چیه؟ باید چی کار کنم؟ خب اول اینکه خب وقتی که شما یه 24 ساعت چیزی نمیخورین، این سیستم گوارش خالیه، جلوش بازه. بعد احتمال اینکه خب معده هم ضعیف بشه تو اینجور مواقع هست دیگه. همونطور که قبلتر گفتم، یک وعده سنگین خوردن و زیاد خوردن کارو خراب میکنه، فشار زیادی به روده میاره. این یه بحثه. و وقتی که نتونه بدن این کار گوارش رو درست انجام بده، سیستمو یه سره میکنه، رد میکنه بره، برو، نمیتونم جمعش کنم، تمام، انگار که اعتصاب میکنن.
گاهی اینجوری واقعا میشه بهش گفت حساب کردن دیگه. مثلا اون باکتری‌های روده اینقدر که چیزی بهشون نرسیده مثلا از بین رفتن. خیلی وقتا اینجوری پیش میاد و حساب میکنن کسی نیست کار بکنه. این یه بحثه. قطعاً هر چقدر فاصله زمانی نخوردن شما بیشتر میشه، از اون 14 ساعت بگیرید بیشتر میشه، شما شروع خوردنتون مهمتر میشه. با کباب شروع نکنید به خوردن. خب فشار زیادی به معده و روده میاره. با یه چیز سبک، با یه سوپ، با یه تخم مرغ، با یه خیلی چیز سبکتر و کوچیکتری باید این کارو کرد. بعد یه مکسی، یه فاصله‌ای بدین، نیم ساعت، یه ساعت، هرچی، یه فاصله‌ای باشه که سیستم روشن شه. مثلا کسی هم خب باز اینجا استفاده بکنید که تقویت بکنه و راه بندازه این مسئله رو. آره این حداقل کاریه که میشه کرد. بعد یه مسئله دیگه هم هست، برمیگرده به اینجا. وقتی که شما مدتی روزه میگیرین، یه کوچولو که زیادتر باشه، مثلا 20 ساعت به بعد احتمالاً روده که خالی میشه، انگار که سیستم میره توی اون حالت تافجی و آماده است، داره از خودش میخوره ولی آماده است که یه چیزی اومد بره سراغ اون. خب هورمون رشد بیشتر میشه، امتور و تمام این داستان هایی که تو پلیلیست 0% فاستینگ بهتون گفتم خیلی بیشتر میشه. بعد اون زمانی که بیشتر میشه یعنی بدن میخواد شروع کنه به دوباره رشد کردن، دوباره ساختن، دوباره حرکت کردن، اون شتاب اولیه رو میخواد بگیره. حالا اینو بیاین با چیز در نظر بگیرید، با ماشین در نظر بگیرید. بازم زمانی که ماشین یه مدتی ساکن بوده و حالا میخواد حرکت بکنه، اول باید گرم شه قاعدتا. یعنی استارت نمیزنید و تخت گاز مسابقه رو شروع بکنید، نه، اول گرم میکنید. این یک. دو، زمانی که این دارید با سرعت بیشتری باشه تا بیشتری میخواین حرکت کنید، اهمیت سوخت، کیفیت سوخت بیشتر میشه. اینجا هم همینه. وقتی که شما بیاید مواد غذایی کمی ناسالم مصرف بکنید، در اصل دارید سوخت سریع به سلول ها میرسونید، سلول هایی که قرار سریع رشد بکنن و میتونه اتفاقات بدی بیفته. پس شروع خوردن فوق العاده مهمه. بریک فاست، تموم کردن فاست، شکستن فاست هر ساعتی از شبانه روز که میخواد باشه فوق العاده اهمیت داره. سوال بعد، من 15 کیلو اضافه وزن دارم، به وزنم هم 85 هست. طبق دستگاه بادی کامپوزیشن من 33.5 کیلو عضله اسکلتی دارم. میخوام وزنم رو کم کنم بدون اینکه عضله از دست بدم. چیکار باید کنم و چیکارا نباید بکنم؟ خب برای اینکه این عضله حفظ بشه باید حرکت کنید، باید تکون بخورید به هر فرم و شکلش. خب قانون نگه داشتن عضله یکیش اینه. اگه ازش استفاده نکنی بدن میگه برای چی من باید نگه دارم؟ شما مثلا میری یه ماشینی میخری 8 سیلندر استفاده نمی‌کنی، میگه این موتور به این گندگی به چه دردم میخوره؟ میاد کوچیک میکنه موتور رو. بدن میخواد به بهینه ترین شکل ممکن کار بکنه همیشه. پس میاد عضلات اضافه رو از بین میبره که مصرف سوختش کمتر بشه. اون کله انسان اولیه فکر کنید دیگه. انسان اولیه همیشه کالری نداشته، همیشه درگیر به دست آوردن غذا بوده. خب همیشه در نقصان کالری بوده. پس بدن هی خودش رو تنظیم میکرده برای اینکه نیازش به کالری کمتر و کمتر بشه. اینجا هم همینه. اگر شما استفاده نکنید میگه خب چه کاریه؟ عضله رو از بین میبره. این قانون اول. قانون دوم این که پروتئین به اندازه کافی دریافت بکنید. مهم نیست چند ساعت فست میگیرید. در پنجره 24 ساعته یک شبانه روز، حالا بعضی هم میگن 3 روز، در این پنجره یک روز یا 3 روزه، بین علما اختلاف حال هر کدوم میخواین قبول بکنید، تو این پنجره شما باید پروتئین مورد نیاز بدن رو تامین بکنید. تموم شد و رفت. این دو تا قانون رو اگه رعایت بکنید این عضلات رو حفظ میکنید. این دو تا قانون رعایت میکنید و کالری کمتری دریافت میکنید که بدن شروع بکنه به لاغر شدن، اما عضلات حفظ بشه. این است.
سوال سوم، این که من فستم رو ساعت 19 باز کنم و 24 بخوابم یا 21 باز کنم و 24 بخوابم توی چربی سوزی نقشی داره؟ چرا تا ساعت 24 بیدار میمونید؟ چه خبره؟ اگه میشونید ویدیو من رو نگاه میکنید، حالا میتونم گذشت بکنم یکی دو شب، ولی چه خبره؟ زود خوابیدن خیلی مهمه. اما حالا قاری از شوخی که نمیکنم، واقعا مهمه، ولی به هر حال بریم سراغ اصل داستان. در چربی سوزی اون کوتاه مدت نه فرقی نمیکنه، کالری که شما دریافت کردین مهمه. حالا ساعت 19 باز میکنید یا ساعت 21 باز میکنید که اهمیتی نداره، اما در بلند مدت به نظر من اهمیت داره. وقتی که شما دیر وقت غذا میخورید، یعنی ساعت 21 تازه به اصطلاح فصل رو باز میکنید، یه غذایی میخورید، چه اتفاقی میفته؟ خواب خوبی نخواهید داشت. وقتی خواب خوبی نداشته باشید، هورمون هاتون تنظیم نمیشه. هورمونی مثل کورتیزول تنظیم نمیشه. در طی روز شما خسته کوفته هستید، این کورتیزول بالایی دارید، این کورتیزول بالا شما رو هول میده به سمت خوردن بیشتر، مخصوصا خوردن مواد غذایی ناسالم، و این چرخه هی خودش رو تشدید میکنه. مواد غذایی ناسالم بیشتر، تعادل هورمونی بیشتر به هم میخوره، شب خواب بدتری دارید، روز بعد بیشتر ولع به خوردن دارید و در بلند مدت بله کاهش وزنتون خراب میشه، اضافه وزنتون برطرف نمیشه. پس این مسائل به صورت غیر مستقیم کاملا نقش داره. دقت کنید کسایی که ولع زیادی برای صبحونه دارن عموما یا خواب خوبی ندارن یا دیر وقت هله هوله خوردن یا فوق العاده لاغرن. گزینه سوم خیلی کم پیدا میشه. معمولا این دوتاست. اگه این دوتا رو درست بکنید ولع خوردنتون اول صبح کم و کمتر میشه و رو سیستم راحت‌تر پیش میره. خب پرسیدن که فرشید جان من جایی شنیدم که فیبر ضروری نیست برای گوارش، آیا اینطوریه؟ بستگی داره چطوری بهش نگاه بکنید. از این بابت که بدن نمیتونه فیبر رو جذب بکنه، بله. خب شاید بگید خب اگر نمیتونه جذب بکنه پس ضروری نیست. آره، اگر فقط این رو فاکتور بگیریم آره، شما خوردنش براتون ضروری نیست. اما شما فیبر رو نمیخورید برای خودتون فیبر رو میخورید برای کارگرای روده‌تون. اون باکتریایی که توی روده هستن خوبهاشون به فیبر نیاز دارن. این فیبر رو میدید که اون باکتری های خوب روده تقویت بشن، بیشتر بشه تعدادشون و ماکروبایوم روده به اصطلاح قویتر و قویتر بشه. در آخر سلامت روده شما تضمین میشه. این سلامت روده فوق العاده نقش داره توی بدن. اگه یه جورایی بهش میگن second brain، یعنی مغز دوم. روده رو بهش میگن مغز دوم. چرا؟ چون خیلی از حسهای ما، فکرهای ما، کارهایی که تو سر ما هست، اتفاقاتی که میفته، تصمیماتی که میگیریم از این روده میاد. این که چقدر دیگه بخورم، چی بخورم و خیلی مسئله دیگه از روده میاد. از کجا میاد؟ از باکتری های روده. در اصل حالا این تیکش خیلی علمی نیست، همینجوری دارم میگم، شاید ثابت شده شاید نشده، ولی انگار که اون باکتری های توی روده دارن یه جورایی یه سیگنالی میفرستن که بابا مثلا اینو بخور، اینو بخور، اینو من نیاز دارم. و اینکه باکتری خوبی باشه یا بدی باشه با این مشخص میشه، با چیزی که شما دارید بهشون میدید، تقویت میکنید. دو تا تیمه، باکتری های خوب، باکتری های بد، و هر چقدر غذا به خوبا بدین خوبا بیشتر میشه، هر چقدر غذا به بدها بدین بدها بیشتر میشه. فیبر داستانش اینه. آره. خب سوال بعدی گفتن که سلام و درود، من خودایمنی پسوریازیس دارم. با توجه به ویدیوها و شرایطی که دارم مطمئنم که از نشت روده است. آره خب بدون نشت روده اصلا شما بیماری خودایمنی نمیگیرید. اینطوری بگم. در طول ماه با پرهیزات غذایی و یک سری مکمل‌ها اوضاعم خیلی بهتر میشه، اما یه دفعه در شروع پریودی به خاطر درد مجبور مصرف مسکن میشم و سریع اوضاع پسوریازیس هم بد میشه.
آره دیگه متاسفانه. به جای مسکن چه چیزی استفاده کنم که خوب باشه؟ داستان مسکن اول اینو بگم که چرا بده، به خاطر اینکه همون باکتری های روده رو از بین میبره، باکتری های خوب روده رو از بین میبره و این دفعه مشکل نشت روده بیشتر میشه و وقتی نشت روده بیشتر بشه بیماری های خودایمنی هر چی که هست فرق نمیکنه شدید تر میشه. مشکل خب این داستان درد پریودی و اینجور چیزها، حالا چه درد پریود باشه چه هر درد دیگه ای فرق نمیکنه، متاسفانه خیلی ها سری میرن سراغ مسکن، ایبوپروفن و امثال اینها که دقیقاً این اثر رو میذاره، باکتری های رودتون رو از بین میبره. به جاش یه چیزی که من به خیلی ها پیشنهاد کردم و بعضیا جواب مثبت گرفتن، زنجبیله. تقریباً 250 میلی گرم پودر زنجبیل شما اگر در روز مصرف بکنید، بالا پخشش بکنید توی مثلا 4 وعده جدا از هم دیگه، یه جورایی حکم همون ایبوپروفن رو داره. یعنی انقدر التهاب بدن شما رو کم میکنه که درد کم میشه. داستان این مسکن ها رو بهتون بگم، مسکن درد رو از بین نمیبره. 99% مسکن ها درد مثلا اینجاست، خب این سیگنال رو میفرسته به مغز، میگه درد داریم و مغز میفهمه که درد داریم، بعد مغز میاد میگه که درد داریم. بعد شما میرید قرص میخورید. وقتی میرید قرص میخورید این درد از بین نمیره که، این سر جاشه، فقط این ارتباط قطع میشه دیگه، مغز نمیفهمه که درد دارید. درست شد؟ و فکر میکنه که خوب شدیم. این از این. حالا خیلیتون احتمالاً اینو میدونید، بدیهیه، ولی به هر حال ارتباط قطع میشه. اما وقتی که میری سراغ مثلا یه چیزی مثل پودر زنجبیل یا حالا خود زنجبیل اگر دم بکنید به مقدار زیاد، میاد روی این مشکل، یعنی خود درد کار میکنه و این التهاب، این عفونت، این هر چی که هست این رو کم میکنه. همچنان ارتباط داره برقرار میشه به صورت طبیعی، ولی خب این مشکل کم میشه و ضرر خیلی خاصی نداره. مورد دیگه ضد التهابه، مثل داروهای شیمیایی نیست. ضرر اصلی این داروهای شیمیایی اینه که خب اون باکتری های روده از بین میره، اما وقتی این ارتباط قطع میشه با مغز، میشه گفت تمام ارتباط ها قطع میشه. یعنی هر ارگان دیگه‌ای بدن که داره یه سیگنالی میده به مغز شما که مثلا چه میدونم بابا یه دردی داریم اینجا، یه مشکلی داریم، یه التهابی داریم، یه ناراحتی داریم، یه حسی داریم، همه اینا قطع میشه. انگار که میاد یه در دیوار میکشه دور مغز که خب مغزی که تو اینجایی همه چی خوبه تو بدن، همه چی آرومه، قصه نخور، ولی در حالی که اینطوری نیست. یه اصطلاحی هست بهش میگن آدم نام میشه، یعنی بی حس میشه دیگه، هیچ حسی نداره. و بله در صورتی که مرتب مصرف بکنید این نامنس یه جورایی بیشتر میشه، همه جا خودشون نشون میده، شما آدم بی روحی میشید. آره احتمال افسردگی اینجور چیزا هم ممکنه بالاتر بره، اینو نمیدونم، ولی خب اگر بره تعجب نمیکنم. خلاصه بغیر از زنجبیل یه سری راههای دیگه هم هست، جستجو بکنید. شاید شدتش به اندازه اون مسکن‌های صنعتی نباشه، اما عادت میکنید، بعد از 1-2 مدت عادت میکنید و بالاخره التهابی که در بدنتون هست کم میشه. قطعا تغذیه، ورزش، تمام علائم PMS رو براتون کمتر میکنه. یه چیز دیگه یادم افتاد، PMS یه چیز به نظر تکامله، انگار که طبیعت داره شما رو جریمه میکنه که بچه دار نشدید. خب این تنبیه طبیعت متاسفانه. اما وقتی که سبک غذایی درستی نداشته باشید، وقتی که زندگی درستی نداشته باشید، ورزش نکنید، به هر شکل و فرمی 3 هفته هر حله حوله‌ای دوست داشتی خوردی، خب چه انتظاری داری؟ طبیعت رفیق شما خانم ها میاد تنبیهتون میکنه به خاطر کاری که کردی. دختر خوبی نبودی؟ این ما پوست کنده است. ولی اگر نه این سبک زندگی رو تغییر بدید.
این اصول زندگی سالم رو رعایت بکنید، شک نکنید که این دردها کمتر میشه. برای آقایون هم همینه ها. یعنی اگر اون زندگی سالم رو نداشته باشن، تستوسترونشون میاد پایین و بعید میدونم هیچ مردی دوست داشته باشه تستوسترونش بیاد پایین. اصلا قشنگ نیست. اصلا. اگر تا اینجا براتون مفید بود، یه لطفی به من بکنید و این دکمه سابسکرایب رو که یه جاهای این پایین هست بزنید. کلی قسمت توی کانال هست که میتونید استفاده بکنید و کلی قسمت هم توی تنوره که در آینده میرسه دستتون. خب گفتن که فرشید جان با بیمیلی چه کنیم؟ یه زمانی چاق بودیم، الان فاست گرفتیم، باز رسیدیم به روزی یه بار غذا خوردن، یعنی همونم فکر کنم دیگه نیاز ندارم. احساس میکنم از جامعه دور شدم، یعنی دیگه به نظرت باید چیکار کنم؟ یه زمانی اونور بوم بودم، حالا باز از این ور بوم افتادم. خوبه که وقتی از اون ور میافتین از این ور میافتید میفهمید که مرز بوم کجاست، لبه بوم کجاست. آره به نظرم این بهترین حالتیه که میتونه اتفاق بیفته. به فرض اینکه خودتون رو سریع جمع بکنید و برگردین روی بوم، دو مرزش رو دستتون اومده. این یه مسئله است. مورد دوم راجع به بیمیلی، زمانی که بدن شما عادت بکنه به خوردن عضلاتش، به قند فقط، ممکنه بیمیل بشید. یعنی کسایی که قند خون خیلی بالایی دارن و دیابت میگیرن، اگه دقت کرده باشین میلی هم به غذا خوردن دیگه ندارن. چرا؟ چون بدن رفته سمت خوردن عضلات. اینجور افراد پای خیلی لاغر با سن خیلی لاغر و تختی دارن ولی شکم خیلی بزرگ. اینو دقت بکنید. اگر که پروتئین کافی رو دریافت نکنید، بدنتون میره سراغ این داستان ها، میره سراغ عضلات و دیگه میلتون به غذا کم و کمتر میشه. اما اینکه درگیر غذا نباشید، همش به فکر غذا نباشید، این فوق العاده است. این یعنی تازه شروع آزادی. این یعنی تازه شما از اون کف هرم مازلو در اومدید و میتونید برید روی خودتون کار بکنید، میتونید تلاش بکنید آدم بهتری بشید، چیزای بهتری یاد بگیرید. اونایی که همش درگیر غذان اون پایینن، همش درگیر غذا، همش به فکر خوردنن. یعنی تا بیکار میشن فکرشون چی بخورم، چی درست کنم، حوصله‌ام سر رفته، چی بخورم. نمیگه حوصله‌ام سر رفته برم مثلا یه پادکستی گوش بدم، یا حوصله‌ام سر رفته برم مثلا پیاده روی کنم یا هر چی. نه، میگه چی بخورم. اگر از اون فاز در اومدین فوق العاده است، اصلا جای ناراحتی نیست. حالا از جامعه دور شدین، احتمالاً خب بله از یه سری افراد دور شدین که تفریحشون، زندگیشون همش هول و هوش خوردنه که معضل همه جاست متاسفانه. عموم جاهایی که الان من چه رفتم سفر چه زندگی کردم همین داستانو دارن. باید بگردین 4 تا دوست، 4 تا افراد نزدیک پیدا بکنید که تفریحاتشون هول و هوش خوردن نیست، کارهای دیگه ای هم میکنن. کار زیاد تو زندگی آدم بکنه دیگه و عنوان تفریح. اگر اونجور افراد رو پیدا بکنید، خب از جامعه دور نمیشید، فقط افراد بهتری پیدا کردید. اگر همچین آدمایی هستین کامنت بذارید، شاید یه نفر شما رو پیدا کرد با هم دیگه مچ بشین. برید تو تلگرام، اونجا گفتگوی آواز هست، بشین چت بکنید. چرا که نه، بگید هم دیگه پیدا بکنید. اگر هم یه وقت به چیزی رسید، به بادا رسید، یادتون نره که حداقل یه کارت دعوت خشک و خالی برای من بفرستید. حالا احتمالش هست نیام، ولی خب والا آدم دلش خوش میشه که باعث بانی خیر شده. خب سوال بعدی برام خانومی هستن، گفتن که درجه 1 هستید، دم شما گرم، سپاس از این همه توانمندی و دانشی که به اشتراک میذارید، خواهش میکنم. قربون شما. 30 سالمه اما التهاب بدنم بالاست، خیلی تلاش میکنم پایین بمونه. ویدیوهای شما رو هم دیدم اما انگار ژنتیکی هست. حتی مادر بزرگ، پدر بزرگ هم دقیقاً همین مدلی هستن. مادرم هم همینه. آیا راهکاری برامون داری؟ و بدنی که مستعد عفونته، به خصوص عفونت زنانه، شاید با راهکارهای شما 20% از مشکلات شخص خودم کمتر شده و احساس میکنم با فستینگ میتونه بهترم بشه. باز هم اگر نکته‌ای هست راهنمایی کنید. زنده باشید. اوکی. اولا که بله میتونه ژنتیکی باشه و ژنتیک
بیشتر از بابت استرس. بیایم اینجوری کنیم، نگاش بکنیم. التهاب بدن یعنی فعال شدن بیش از حد سیستم ایمنی. وقتی سیستم ایمنی فعال میشه، دردسرهای زیادی درست میکنه. اولا خسته میشه. خسته میشه، بعد اون جایی که باید مثلا جلوی عفونت‌ها مختلف رو بگیره نمیتونه بگیره. و کلن خانوم‌ها به خاطر استرس بیشتری که دارن یا مستعد استرس هستن، بدنشون ضعیف‌تر میشه و زودتر این التهاب‌ها خودش رو نشون میده، دچار عفونت، سرماخوردگی، بیماری‌های مختلف به هر فرم و شکلش میشن. اینه که بازم تاکید میکنم خانم‌ها بیشتر باید مراقب خودشون و بدنشون باشن. این خیلی مهمه. اما داستان این التهاب و این عفونت‌ها برمیگرده بازم به نشت روده. وقتی که نشت روده اتفاق میفته، سیستم ایمنی بیش از حد فعال میشه و التهاب توی بدن زیاد شده و دردسرهای مختلفی رو درست میکنه. یکی از داستان‌های مرتبط به این نشت روده استرس هست. این قسمتشه که ژنتیکیه و خیلی جالبه. زمانی که مادر بزرگ شما باردار بودن، مادر شما رو ممکنه که استرس زیادی رو متحمل شده باشن به علت شرایط مالی، شرایط زندگی، جنگ، قحطی یا هر چیزی، فرق نمیکنه. در اون زمان بارداری مادر بزرگ، مادر شما توی بدن ایشون بودن و شما یه نوه هم تو بدن مادرتون بودید. چون میدونید که زن وقت قبل از اینکه به دنیا بیاد تمام تخمک‌هاش در بدنش شکل گرفته. یعنی یک دختر بچه با تمام تخمک‌هایی که در طول زندگیش خواهد داشت به دنیا میاد. پس در آن واحد مادر بزرگ، مادر و نوه همه داخل یک بدن بودن. و اگر اون بدن استرس زیادی تجربه کرده باشه، اثرش رو تا نوه هم میذاره. این خیلی چیز جالبیه و شما میتونید این زنجیره رو بشکنید، تموم بکنید. حالا تموم نمیدونم بشه یا نه، ولی به هر حال میتونید کمش بکنید که خودشون هم گفتن 20% از مشکلات شخص خودم کمتر شده. این فوق العاده است. اینجوری بهش نگاه بکنید. شما 20% 30% کم بکنید، بچه‌تون 20% 30% کم بکنه، هی کمتر و کمتر و کمتر میشه. اما اگر اهمیت ندین، این مسئله همینجوری ادامه پیدا میکنه در خانواده شما. اینجوری بهش نگاه بکنید، ژنتیک رو این چیزی نیست که مهر داغی نیست که رو پیشونی شما خورده باشه و تا ابد محکوم باشید بهش. نه، میتونید تغییر بدید. چیزی که در کل توصیه میکنم، یکی کاهش این استرسه با مدیتیشن، پیاده روی های طولانی توی طبیعت بودن. قسمت های مربوط به استرس خیلی زیاده. 110 رو برای مثال ببینید، 8 رو ببینید. اینا بهتون کمک میکنه که بدن آرومتری داشته باشید. دیجش نشت روده کمتر، التهاب کمتر، سیستم ایمنی بیش از حد فعال شده کمتر، خب در آخر عفونت کمتر، مریضی کمتر، آلرژی کمتر و بیماری‌های خود ایمنی کمتر. نداره خاصیتاش. از اون طرف این بحث مدیتیشن و ذهن و این داستان ها. از این طرف بحث تغذیه، با درست کردن تغذیه و رعایت کردن مواد غذایی که میخورین، هر چیزی که برای باکتری های روده بد هست رو مصرف نکردن، تمام این کارا کمک میکنه که رودتون قوی تر بشه و وقتی قوی تر بشه مشکل نشت روده برطرف بشه و التهاب اصلا به وجود نیاد. از دو جهت شما میتونید این تغییرات رو به زندگیتون بدین و شک نکنید که این 20% شما میشه 30، میشه 40، میشه 50%. خب گفتن که سلام، وقتتون بخیر. امروز باید محتوای بی‌نظیرتون خب شما مثلا برنامه‌ریزی کنید چطور میشه الکترولایت توی خونه درست کرد که مناسب برای زمان فست باشه. چون توی بازار هم ایران هم خارج از ایران هرچی گشتم محصولی که بدون افزودنی‌های مضر باشه پیدا نکردم. بله، این معضل
تقریبا تمام محصولات الکترولایت هست که یه چیزی میزنن توش. حالا هرچی ممکنه باشه برندی که واقعا چیزی اضافه نکرده باشه، ولی منم پیدا نکردم و بیخیالش هم شدم. چرا؟ چون درست کردنش تو خونه کاری نداره. یه منیزیم، یه پتاسیمه که خیلی، حالا منیزیمش اصلا مهم‌تره، ولی پتاسیم هم همینطور که به درد عضلات میخوره. شما میتونید تو خود درست بکنید. چی لازم دارید؟ آب. خیلی آسون شروع میشه. برای این الکترولایت اصلی ترین چیز نمکه. خب شما باید نمک با کیفیت پیدا بکنید، دیگه بقیه‌اش هیچی نیست. نمک با کیفیت هم میتونه نمک صورتی خیلی با کیفیتی باشه. قبلا یه قسمت درست کردم نمک صورتی خوب و بد رو از هم دیگه تشخیص بدین. اونجا گذاشتم لیست تمام نمک‌های مختلفه، میتونید استفاده بکنید، لینکشو میذارم، شمارش خاطرم نیست. ولی به هر حال نمک صورتی میتونه خوب باشه. نمک آبی فوق‌العاده است، توی مال ایران اصلا. خب میتونید پیدا بکنید. بعد نمک، یه سری نمک‌های دریاچه هست، چون از آب دریاچه میاد تمیزتر نسبت به آب دریا، به خاطر همین اون مشکل مایکروپلاستیک یا پلاستیک‌های ریز رو نداره و کمی سالم‌تره. خب حالا اینا جای مختلف دنیا هست، برندهای مختلف. اما مثلا تو ایران میتونید هم نمک آبی یا صورتی، یا یه برند هست که والا تعریفش رو نمیخوام بکنم، هرچی رو میتونید یه برند دیگه پیدا بکنید، ولی این مدل نمک چیه؟ نمکه که حالا این برند کیمیا داره این کارو میکنه، ولی ممکنه برندهای دیگه هم هر جای دنیا باشن. نمک فقط سدیم نیست، اومده پتاسیم رو از قصد اضافه کرده. داستان این نمک‌های صنعتی اینه که مثلا 99.9% سدیمه و وقتی این نمک رو میخورید فشارتون میره بالا، چون بدن فقط به سدیم نیاز نداره، به سدیم، پتاسیم، منیزیم و حالا بقیه‌شون خیلی مهم نیست، به این سه تا نیاز داره. این شرکت کیمیا و امثال اینجور شرکت‌ها اومدن این کار کردن که از قصد پتاسیمش رو بردن بالا، مثلا 50-50 شده، 50 پتاسیم 50 سدیم، که خب ترکیب خیلی خوبیه، فشارتون رو بالا نمیبره. حالا هر کدوم از این نمک‌های به درد بخورترین نمکی که تونستید پیدا بکنید به اندازه یه پینچ بهش میگن، یعنی با اینجوری هر چقدر میشه نمک رو بردارید و بریزید توی محلول آبتون. بعد داخلش میتونید اگر خواستین مثلا پودر منیزیم جدا بخرید. یه قسمت راجع به منیزیم هم هست، بدون قسمت ببینید منیزیم به درد بخوری که پیدا کردین. خب پودر فقط منیزیمش رو میگیرین بدون افزودنی دیگه‌ای داشته باشه، اون بهتر از الکترولایت که کلی خرت پرت دیگه هم توشه. بعد اون پودر رو هم استفاده بکنید. اگر استفاده نکردین که مهم نیست. اگر خیلی طعم آب رو دوست نداشتید با نمک، میتونه یه کوچولو مثلا شور باشه، بعضیا خوششون نیاد، من خودم خوشم میاد، توی قهوه هم استفاده میکنم، عالیه. اما میتونید یه مقدار مثلا لیمو بچکونید توش، یه کوچولو لیمو، یه کوچولو آب پرتقال، در حدی که مثلا طعمش رو تغییر بده، ضرر خاصی نداره. حالا پرتقال اگر زیاد بشه در زمان فست ممکنه که شما رو از فست خارج بکنه، اما در زمان غیر فست نه. یا یه ذره لیمو سنگی مثلا، آره پیدا نمیشه راحت اینجا، بچکونید داخلش، طعمش تغییر میکنه و عالی، دهنم بو افتاد. عزیزی پرسیدن که راجع به خاله های پوست بگو. من وقتی فست میشم تو سال 1 ماه حدوداً، خالی که جمله بندیشون عجیب غریبه، بدتر از منم اینجوری بعضی موقع می‌نویسم یا میخونم. وقتی که توی 1 سال 1 ماه فست میگیرن، خالی که دارن کوچیک میشه و ریز. وقتی تو دوره حجم کالری بالا به بدن میرن، درشت میشه. حالا این داستان سلول‌های سرطانی ارتباطی داره و این حرفا. بله، کلا خالی که کوچیک و بزرگ میشه یا تغییر سایز داره رو بدنتون، حتما برید چکش بکنید. خب برید پیش دکتر پوست، برید نمونه برداری بکنید، هر کاری لازمه بکنید که ببینن اون خال سرطانی هست یا نه، خطرناک یا نه. این بی برو برگرد برای همه سر میکنه. اما داستان فاستینگ اینجاش خیلی جالبه.
بله زمانی که خب شما غذا نمیخورید اونقدری، اون اتوفاژی رخ میده، بدن میاد شروع میکنه چیزایی به در نخور رو از بین میبره دیگه. این خال هم یه نمونهشه، کوچیک میشه. این فوق العاده است، یعنی اینکه داره اون اتوفاژی عمل میکنه. اما مهمه که شما زمانی که فصلتون تموم شده دوباره شروع میکنید به خوردن، غذای سالم بخورید، کالری بیش از حد نخورید، چون دوباره این غذا بهش میرسه و دوباره رشد میکنه و با سرعت بیشتری رشد میکنه. نکته فاستینگ همیشه یادتون باشه، شما فاستینگ مثل اینونه که یه درپوشی گذاشتین روی دیگه بخاری یا هرچی، یه فشاری داره جمع میشه و زمانی که فست تموم میشه و شروع میکنید به خوردن، این فشار برداشته میشه. خیلی مهمه که اولش با چی شروع بکنید به خوردن. در کل اگر فاستینگ گرفتید و دیدین که این خاله بدنتون داره کوچیک میشه، یعنی میشه گفت کم و بیش درست دارید انجام میدین. ولی اگر گرفتین و دیدین که داره بیشتر میشه، بزرگتر میشه، یعنی که نه، احتمالاً درست انجام ندادین. خب گفتن که سلام، دختر من 16 ساله است، 1 سال داره بدنسازی کار میکنه، 10 کیلو لاغر شده ولی حجم نمیگیره. شما نظرتون چیه؟ ممنون میشم جواب بدید. 1 سال بدنسازی کار کردن، 10 کیلو لاغر شدن فوق العاده است. نیمه پارشو نگاه بکنید. نیمه‌ای که میگن حجم نمیگیره. ببینید حتی مردها هم 5 سال 10 سال ورزش اگر بکنن، بدنسازی کار بکنن و سالم بدون دارو و پودر و مکمل و غیره و غیره غیره، به این راحتی حجم نمیارن. خیلی سخت حجم گرفتن. اولش خود راحته ولی خیلی زود دیگه سخت میشه، چون طبیعی نیست اصلا برای بدن. برای خانوم ها این مسئله سخت‌تر هم هست. خب به خاطر اینکه تحمل استرسشون کمتره، تستوسترونشون کمتره و اصلا هدف رو این نذارید حجم. خب هدف رو سالم شدن بذارید، حجمم به وجود میاد. اما بدون دارو، بدون مکمل و چیزا خیلی خیلی سخت این مسئله به وجود میاد. در حالا کامنتشون رو دیدم، یه چند تا جواب داده بودن، سوال پرسیده بودن، جواب دادن، سوال پرسیدن، به این رسیده بود که خواب خوبی هم ندارن. این هم خیلی مهمه. وقتی خواب خوبی نداشته باشین، چه برای خانم ها چه برای آقایون فرق نمی‌کنه، اون تعادل هورمونی به وجود نمیاد، کورتیزول بدن کم نمیشه، بدن بیشتر و بیشتر رشد نمیکنه. که از مهمترین قسمت‌های اون رسیدن به رشد بیشتر همون استراحته. اگر خوابشون خوب نیست باید بررسی بکنید. داستان چی؟ اگر دیر وقت میخوابن درستش بکنن، اگر استرس بالاست ریشه‌شو پیدا بکنن، حل بکنن. گاهی یه اشتباه تیپیکالی که من خودم خیلی کردم، مثلا یه دورایی میخواستم حجم بیشتری بگیرم، بیشتر ورزش میکردم. بعد وقتی بیشتر ورزش میکنید چه اتفاقی میفته؟ استرس بیشتری به بدنتون دارین میدین، خوابتون خراب میشه. این استرس بیشتر، خواب خرابتر، یه چرخه‌ای رو به وجود میاره، خودش رو تشدید میکنه و بدن نمیتونه اون ریکاوری لازم رو داشته باشه. نمیتونید بیشتر زور بزنید، نمیتونید بیشتر حجم بگیرید. این در نظر داشته باشید. لزوما ورزش بیشتر برای همه مناسب تر نیست. کلا فکر می‌کنم وزن زدن 4 روز در هفته نهایتش. قبلا خودم هر روز انجام میدادم، هر روز. یعنی ناراحت بودم که چرا جمعه ها باشگاه باز نیست من برم. اگر جمعه هم باز بود میرفتم. ولی الان به نتیجه رسیدم که 4 روز برای من کافیه. البته 4 روز ورزش نه، 4 روز وزن زدن. 2 روز دیگهش تناب زدن، دویدن، یه روزش هم پیاده روی طولانی برای من خیلی خوبه. حالا برای کسی دیگه این ممکنه متفاوت باشه. شما چه بدنی دارید با خودتون به این نتیجه برسید. اما در آخر هم برای این خانم، دختر خانم 16 ساله، میزان حجم پروتئین هم خیلی مهمه. پروتئین رو باید یک کوچولو بیشتر از اون نیازتون مصرف بکنید که بدن ساخته بشه. اما من فکر میکنم مهمترین قسمتش استرسه، ریکاوری کردن و صبر.
صبر. خب فکر میکنم دیگه برای این قسمت کافیه. اگر سوالاتون رو جواب دادم به اندازه کافی مفید بود خب خدا رو شکر، لایک کنید، کامنت بذارید، حمایت کنید، دمتون گرم. اگر که سوال داشتید بازم پست بعدی رو میذارم توی اون پست، زیر اون پست سوالاتتون رو کامنت بکنید، سعی میکنم تو قسمت بعدی بهش جواب بدم. سوال خیلی زیر ویدیوهای مختلف میپرسید ولی واقعا فرصت نمیکنم بشینم جواب بدم. هر زمانی که تو قطار باشم، بیکار باشم، میشینم چند تا کامنت رو جواب میدم ولی همه رو فرصت نمیکنم. شرمنده از این بابت. دیگه همین. اگر که براتون این محتوا مفید بود مثل همیشه لایک کنید، کامنت کنید، به اشتراک بذارید، خیلی کمک بزرگی هست. اگر دیگه خیلی بهتون حال دادم و دوست داشتید که حمایت مالی هم داشته باشید، راههای مختلفی هست برای داخل و خارج از کشور. لینکاشون رو توی کامنت اول پین میکنم، میتونید از اونها استفاده بکنید و کمک کوچیک یا بزرگ هر اندازه‌ای که دوست داشتید به تولید این محتوای رایگان داشته باشید. دیگه همین. هر جا هستین تنتون سالم، دلتون شاد. امیدوارم از راهروهای بیمارستان هم دور بمونید. تا بعد. در رابطه با این موضوع کلی قسمت در کانال هست. 2 تاشون رو اینجا میذارم روی تصویر، بقیه رو هم توی توضیحات میارم. حتما چک بکنید. تا بعد.